مبحث بعدی که میخوام یه اشاره کوچیکی بهش بکنم که از من سوال زیاد شده بود راست کوک و چپ کوک هستش. قبل از اینکه برم سراغ کوک دستگاه‌های مختلف و اونها رو بگم که چه فواصلشون چطور هستش، راست کوک و چپ کوک ما الان شوری که داریم میزنیم شور سل هست، یعنی نوت شاهد و نوتی که بیشتر از همه روش تاکید میکنیم ایستامون روی اون نوت هست نوت سله. بنابر این نوت شاهد ما این فواصلی که داریم لاکورون تا سی بمول می بمول اینا تغییر پیدا میکنه. یعنی اگه من بخوام شاهدم رو عوض بکنم، مثلا بذارم نوت ر و شور ر بزنم، دیگه لام کرون نخواهد بود، چون بر مبنای اون من باید فاصله هامو تغییر بدم و بچینم. یک گام فیکس و ثابتی وجود داره که بهش ما میگیم شور و این شور حالا از هر نوتی که بخواد شروع بشه من باید همون فواصل ثابت شده رو بین نوت ها برقرار کنم. الان شوری که داریم میزنیم سوله و کوکش همینطور که میبینین لا کرون، سی بمول، می بمول اصلی ها هستش که حالا یه جاهای لا بمول و ر کرون و می کرون هم استفاده میشه توی گوشه های مختلف. اگر من بخوام بیام این سول رو تبدیل بکنم به ر، باید این فواصل رو پیاده بکنم روی کوکر. همونطور که گفتیم توی شور سول ما لا کرون، سی بمول و می بمول داریم و توی بعضی از گوشه ها از ر کرون و می کرون استفاده میکنیم و لای پشت خرکمون رو بمول کوک میکنیم. توی ویدیوی فواصل من راجع به این علامت ها و کاربردشون توضیح دادم. اگر این ویدیو رو ندیدین حتما ببینید. توی این ویدیو توضیح دادم که بین هر دوتا نوت پی در پی ما به طور طبیعی یک پرده فاصله داریم، به غیر از نوت می تا فا و سی تا دو که این دوتا استثناء هستن و به طور طبیعی بینشون نیم پرده فاصله است. حالا اگه ما بخوایم بیایم این شور رو از هر نوت دیگه ای درست کنیم مثل شور ر، باید عین این فواصل رو بین نوت های جدیدمون درست کنیم. حالا توی این تصویری که من اینجا دارم هر یه پرده رو با یه دونه نیم دایره قرمز، 3/4 پرده رو با آبی و نیم پرده رو با سبز نشون میدم. توی کوک شور ما از سل تا لا کرونمون یه 3/4 پرده داریم. از سل تا لا به طور طبیعی یک پرده است که چون لامون کرون گرفته و 1/4 پرده پایین اومده تبدیل شده به 3/4 پرده. از لا کرون تا سی بمول دوباره یه 3/4 پرده داریم، چون سیمون بمول شده و لامون کرون گرفته دوباره یک 3/4 تشکیل شده. از سی بمول تا دو یک پرده داریم، چون به طور طبیعی بین سی تا دو نیم پرده بود. حالا که سی بمول گرفته نیم پرده پایین اومده و تبدیل به یه پرده شده. از دو تا ر یک پرده داریم و ر کرون که علامت عرضی هست و بعضی وقتا ازش استفاده میشه یه ربع پرده از ر معمولی یا بکار پایین تره. از ر تا می بمول نیم پرده داریم، چون از ر تا می معمولی یک پرده است. وقتی میمون بمول گرفته نیم پرده پایین اومده و تبدیل شده به یه نیم پرده. از می تا فا طبیعی نیم پرده است. وقتی که میمون بمول شده تبدیل شده به یک پرده. فا تا سل دوباره یه پرده. سل تا لا بمول نیم پرده، چون لا بمول گرفته و نیم پرده پایین اومده. حالا من عین این فواصلم رو باید بیام از نوت ر بسازم. از ر تا می به صورت طبیعی یک پرده فاصله داریم. حالا برای اینکه اینو تبدیل بکنیم به 3/4 کنار نوت می یه دونه کرون میذاریم که 1/4 پرده پایین بیاد و تبدیل بشه به یک 3/4. از می کرون تا فا یک 3/4 تشکیل شده، چون می تا فا به صورت طبیعی نیم پرده است و وقتی کرون گرفته 1/4 پرده میمون پایین اومده و نیم پردهمون تبدیل شده به 3/4. از فا تا سل یک پرده، سل تا لا یک پرده، لا کرون داریم که بعضی موقع ها ازش استفاده میکنیم. لا تا سیمون باید نیم پرده باشه توی شور که اینجا یک پرده است. پس لازمه که کنار سی یه علامت بمول بذاریم که نیم پرده پایین بیاد و یک پردهمون تبدیل بشه به نیم پرده. علاوه بر سی بمول احتیاج داریم به یه سی کرون. از سی تا دو تو حالت طبیعی نیم پرده است. وقتی سیمون بمول گرفته تبدیل شده به یک پرده. از دو تا ر یک پرده داریم و از ر تا می یک پرده است که برای اینکه تبدیلش کنیم به نیم پرده کنار میمون یه علامت بمول میذاریم. پس برای شور ر لازمه که ما می کرون داشته باشیم، سی بمول، لا کرون و سی کرون برای بعضی از گوشه ها و همچنین می بمول برای اوج.
حالا برای اینکه تفاوت این دو تا شور رو ما بتونیم بهتر بشنویم و ببینیم که چه فرقی با هم دیگه میکنه، من یه خط ملودی کوتاه رو روی هر دو تاشون اجرا میکنم تا ببینیم که چرا اصلا چه دلیلی داره که ما به جای شور سل بخوایم شور ر بزنیم. یکی این که بالا و پایین رفتن نوت ها باعث میشه که طنین سازمون تغییر بکنه و مثلا بمتر صدا بده یا زیرتر صدا بده. دلیل دیگهش این که موقعی که تو گروه میخوایم بزنیم کنار نوازنده های دیگه، بعضی از کوک ها برای بقیه نوازنده ها و سازها ممکنه راحت تر باشه و جای خوش دست تری باشه. به خاطر همین مثلا ممکنه شور سل الزاما همه قطعه رو نخواهیم بزنیم و مجبور باشیم از شور دیگه استفاده کنیم. همچنین خواننده، جای صدای خواننده ممکنه که براش راحت تر باشه که راست کوک باشه یا چپ کوک باشه. به خاطر همین ممکنه که ما بخوایم کوک سازمون رو تغییر بدیم و الزاما توی همون شور سل باقی نمونیم. حالا الان مثلا شور سلی که داریم با همون کوک قبلی، این شور سله، من همین رو الان میام از ر اجراش میکنم. برای ر یه دونه لامو باید بکار کنم. همونطور که ببینید جای دستم تغییر کرد و اینکه طنین ساز این بمتر شد چون اومدم از ر اجراش کردم و یه کمی حالش و اون طنینش تغییر پیدا کرد. اما دوباره همون ملودی رو دارم اجرا میکنم. چرا؟ چون عین اون فواصل رو اومدم از یه نوت دیگه ساختم و همون رو اجرا کردم. نکته بعدی سنتور لاکوک هست که ازم سوال کردن. ما رایج ترین سنتوری که داریم سنتور سل کوکه، ولی سنتور لاکوک فا می سی هم داریم که جاهای مختلف ازش استفاده میشه. سنتور لاکوک یکم از نظر اندازه کوچیک‌تر هستش و صداش زیرتره. فرقش با سنتور سل کوک اینه که وقتی که سل میزنیم لا صدا میده، یعنی همه چیز یه پرده بالاتره و به خاطر همین هم هست که زیرتر صدا میده و کوچیکتر شده سازمون. و اصطلاحاً یه ساز انتقالیه، یعنی من اگه یه قطعه که تو شور معمولی از سل میزنم رو با سنتور لاکوک هم همون رو اجرا کنم، جای دستم هیچ تغییر پیدا نمیکنه، همون نوتا رو اجرا میکنم، اما صدادهیش یک پرده میره بالاتر. یعنی مثلا اگر من با پیانو بزنم، پیانو که همراهی داره میکنه منو، به جای اینکه از سل اون چیزا رو شروع کنه بزنه، باید از لا بزنه که با سنتور لاکوک من همخونی پیدا کنه و نوتاش یکی بشه. حالا باز دوباره این انتقال رو که توی شور سل و ر انجام دادیم برای کوک کردن سنتور لا کوک هم باید انجام بدیم. یعنی مبنامون رو بذاریم لا و بعد تمام فاصله ها رو بیایم جایگزین کنیم، پیاده سازی کنیم، ببینیم که کوکمون چی میشه و بر همون مبنا دونه دونه نوتامون رو کوک کنیم. یعنی سلمو من لا کوک میکنم، لام میشه سی کورون و بر همین مبنا دونه دونه نوتای سازمو کوک میکنم. برای اینکه بدونیم سازمون رو برای اجرای قطعه باید چطور کوک کنیم، لازمه که به علامت‌های سرکلید اون قطعه توجه کنیم. همونطور که میدونین اول تمام قطعه ها بعد از کلید سلمون یه سری علامت هست که به ما نشون میده سازمون رو برای اجرای اون قطعه چجوری باید کوک کنیم. برای مثال تمام قطعه‌هایی که تا حالا تو این ویدیوها با هم زدیم توی کوک شور هستن و اول همشون علامت سی بمول، می بمول و لا کارون رو میبینیم. همونطور که ببینید روی خط سوم حامل که مربوط به سی هست، نوت سی هست، علامت بمول اومده. بین خط چهارم و پنجم که نوت می میشه دوباره بمول اومده و روی خط لا کورون. این نشون میده که ما باید برای اجرای این قطعه سازمون رو این چنین کوک کنیم. حالا اگر علامت عرضی احتیاج بود اصطلاحاً و در طول قطعه لازم بود که موقتاً ما از یه نوتی با کوک متفاوتی استفاده بکنیم، مثلا می کورون یا لا بمول، توی همون میزان برای ما علامت اون نوت رو میذاره. مثلا توی این مثال که میبینیم کنار نوت می کورون اومده و این نشون میده که ما باید توی اون یه میزان میمون رو به جای بمول کورون استفاده کنیم و اون علامت فقط برای همون یه میزان کار میکنه و دوباره از میزان بعدی برمیگرده به حالت قبلیش.
کوک دستگاه هایی که امروز میخوایم با هم دیگه دوره کنیم و یاد بگیریم همه راست کوک هستن که معمولا برای سنتور رایج تر هستن و قطعه های بیشتری توی این کوک ها نوشته شده. ولی اگر خواستیم چپ کوکشون کنیم یا از هر نوت دیگه این دستگاه ها و آوازها رو بسازیم و بزنیم، با همون شیوهی که یاد گرفتیم میتونیم اون فواصل رو حساب کنیم و از نوتی که میخوایم پیادهشون کنیم و سازمون رو مطابق با اون کوک کنیم. کوکی که الان داریم میبینیم و سازمون رو باهاش کوک کردیم کوک دستگاه شور هست. دستگاه شور 5 تا آواز داره که این آوازها کوکشون عین همون دستگاه شور هست، کوکشون فرقی نمیکنه، فقط حرکت‌های ملودی، تاکیدها، نوت شاهد و یا نوت اصلیشون هستش که متفاوته. آواز ابوعطا، بیات ترک، افشاری، دشتی و بیات کرد آوازهایی هستن که زیر مجموعه دستگاه شور هستن. پس هر قطعه‌ای که توی این آوازها باشه هم ما میتونیم همچنان با همون کوک شور اجراش کنیم و احتیاجی نیست کوکمون رو براش عوض کنیم. دستگاه بعدی که کوکش خیلی شبیه شور هست دستگاه سه‌گاهه. دستگاه سه‌گاه فرقش با شور اینه که دیگه توش ره به کار نداریم و هر دو تا رهمون کرون هستش. همونطور که میبینید توی علامت‌های سرکلید اول قطعه یه ره کرون هم به علامت‌هایی که ما تو شور داشتیم اضافه شده. دستگاه بعدی که کوکش خیلی شبیه شور هست دستگاه نوا هست. فرق نوا با شور اینه که ما دیگه اون علامت متغیر ره کرون رو نداریم و هر دو تا رهمون به کار هست. پس علامت‌های سرکلید نوا همچنان عین شور هست، فقط در طول قطعه دیگه احتیاجی به ره کرون نداریم و از ره کرون استفاده نمی‌کنیم. توی دستگاه همایون و همچنین آواز اصفهان ما دیگه ره کرون و سی بمولی نداریم. پس اگه بخوایم کوکمون رو از شور به اصفهان یا همایون تغییر بدیم احتیاج داریم که سی بمولمون رو سی به کار کنیم و ره کرونمون رو هم ره به کار کوک کنیم. همونطور که میبینید توی علامت‌های اول قطعه هم دیگه سی بمول وجود نداره و سیمون به کار شده. توی دستگاه چهارگاه همچنان سیمون مثل همایون به کار هست و می پایینمون که تا حالا همیشه کرون بوده و فقط بعضی جاها توی همایون یا اصفهان ممکن بوده به کار کوکش کنیم، اینجا به کار کوک میشه. ر و لا هر دوتا کرون هستن و می و فای زردمون رو برای استفاده تو گوشه هایی مثل حصار لازمه که می کرون و فا دیез کوک کنیم، ولی فقط می و فای زردمونه که کرون و دیез کوک میکنیم و می و فای سفیدمون رو همون حالت معمولی و به کار کوک میکنیم. همونطور که میبینین توی علامت های سرکلید هم فقط لا کرون و ر کرون داریم. توی دستگاه ماهور و راست پنجگاه ما همه نوتامون رو توی حالت طبیعی یا به کار کوک میکنیم به غیر از سی بمول. لای پشت خرکمون رو بمول کوک میکنیم و لای زردمون رو کرون که توی بعضی از گوشه ها ازش استفاده میکنیم. می بالامون رو بمول کوک میکنیم و یکی از ره های زرد یا سفیدمون رو باید کرون کوک کنیم. توی بعضی از قطعه ها ره زرد رو کرون گرفته، توی بعضی ها ره سفید. احتیاجه که قطعمون رو نگاه کنیم و ببینیم اون قطعه که میخوایم اجرا کنیم رو کدوم رهش رو برای ما کرون گرفته. توی مثالی که میبینین توی علامت‌های سرکلید یه سی بمول داریم و ره کرونمون روی سیمای سفید گرفته شده. امیدوارم این اطلاعات بتونه کمکتون کنه که یه تصویر ذهنی بهتری از فواصل و دستگاه ها داشته باشین و اگر بخواین قطعه رو توی دستگاه دیگه اجرا بکنین بتونین کوک سازتون رو خودتون تغییر بدین.